صبح الان ساعت 4:30 صبح روز شنبه است 27 سپتامبر. امروز با بچه‌ها داریم میریم تریل هاوس اند کرست 35 کیلومتر میخوام هایک بکنیم. اینجا راه میفتیم میریم لاینز، بعد میریم اول سنت مارک، بعدش آنسسری لاینز، توماس پیک، پیک، محمد پیک بعد برانزویک، بعد میریم تو فلک میریم. آره بعد ما 2 تا ماشینا رو اینجا گذاشتیم، 2 تا ماشینم گذاشتیم قبل از کارمیش گذاشتیم دیگه داریم چی میشه. آره اینجا خاطره خیلی من آدم لاکی هستم واقعا. امیر اینم من الان رسیدیم آنسسری ماونتن. البته تا پیک یه مقدار دیگه راه داریم، اما این ویو زیبا رو که میبینید برای آنسسری ماونتن. خب ساعت 10:26 است. تقریبا 10 کیلومتر رو هایک کردیم. نسسری هم دیگه آخرشه، در واقع تموم میشه و ما میریم پایین، میریم به سمت تو لاینز و بعد هم احتمالاً یه لانچ اونجا میگیریم.
همه جا رو مه گرفته. الان داریم برمیگردیم، یعنی میخوایم برسیم به بین تو لاینز، بعدم که بریم به سمت پایین. جا پشت لاینز، پشت یکی از قلای لاینز. همونجور که میبینید چقدر زیباست اینجا، میشه گفت بالای ابرایی. جای همه اونایی که دوست دارن اینجا باشن خالی، امیدوارم با دیدن این ویدیو خودشون اینجا تجسم بکنن و همونجوری که ما لذت بردیم اونا هم لذت بردن. به اینا میگن هاکلبری، خیلی خوشمزه است. خب ما الان جیمز پیک هستیم، داریم میریم به سمت پایین و بعد بریم به سمت دیوید پیک. خب دوستان، تا همین الان 16 کیلومتر هایک کردیم. اومدیم الان دیوید پیک هستیم و پیک قبلی هم جیمز پیک بود. اون هم که میبینید هارویه و ما باید بریم به سمت هاروی و از وسط یه دره بریم پایین و بریم به سمت پروتوکول. این کوهی که میبینید هارویه. ما اومدیم روی هاروی، بعد اومدیم پایین. اونم یه منظره خیلی زیبا. خب الان پشت برانزویک هستیم. ساعت 5:30، 21 کیلومتر هم 21 کیلومتر هم حرکت کردیم. 10 ساعت هایک کردیم تا همین الان. اونم برانزویکه و این هاتی که اینجا ساختن، هات زیبایی که اینجا ساختن.
ساعت 7 شب هنوز توی کوهیم. فکر میکنم که احتمالاً اگه همه چی خوب پیش بره ساعت 9:19 برسیم به پارکینگ لات. ساعت الان 7:30 و 25 کیلومتر هم تا بالهای کردیم. خب ساعت 11 بالاخره نزدیک پارکینگ لات شدیم. 600-700 متر دیگه داریم تا برسیم به پارکینگ لات. این هم از برنامه این دفعه هایکینگ.